از کوی دونیم وزی پی کار جایی شما اصلا اموته چند پیل نچه خوی؟ کو دویستون سیسه نوردی دویستون همانه بود دوران تشید Duszko hamurata içeri fırına pizza içeri. رفتم بخوام یه خوب به کارم پیل نه چه بده من دوش رو کو دست رو بخیر مرسی زنجه پای باب زنیم جرم نخوابیم بود به تمام جرم باز تو نیخواه کار کنی تو مریضی زیاد کار مکن نیخواه کار کنی برس راحت بیا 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 بذار کویان یونزا سلاح کشکری بخون بطور چند روز قشنگ پول با خوش کامو سیتی گله رفت لحظه رفت این گنزلن دوست اینو بود اینو فقط چه رو اینو خوردیم اینو رو بره بر کسه گوش نگره یونزا هلا زیاد دار تا خود دوش بگو من گنزل این چریم دوش رو این تیشی من واسو چریم واسو نچه شو منه داره فقط و باید افعال جمع شد یونزا خیلی بلنده با بچینیمش بگان گتر تا خوش کامو سیتی نه با بچینیمش دوران پوتر پاکنی و دوش بچی دومه چی منیری بیرون نه هیچ کاش نمانم وزی تو منه رو مصاحب کار بیچه دومه سیمو کارچه اون پیاچه قالبنده کارچه سیمو بیا بیا با پیل تصفیه کن اونو نزدیک یه 3-6 میلیون باید چند میلیون بی 90 میلیون بی به کار دست میشه من با محمدی میخوابون شد نه موسیم از این کار نشد سیت کار چدیم با بپیشه بشه نوت خواستم زنده من بچید باش بگم داد مجید بوی ارزمینه خیلی پیشمون نبرید چه خبرتونه ای؟ تیارا همین روز کردم تو تا؟ نه
بچه ها بگو یوتیوب هم بچه ها و او چاره چی؟ ها؟ چاره آه چهره ماست یاره ماست ماست داره چی پوستتون هاشی وای ستار ارزا شهر کن نه بطا شنه ولی نه چه داری؟ اگه راست که به چشم بود خلانه کنه چی کن؟ اما اینه ایگو چی؟ مادر بزرگو مادر مادر بزرگ مادر پدرت مادر بزرگ دوی بود برنت چهره؟ چهره و چهره چاره و چاره میاره و میاره چهره بیا ماست با این میره داره نشونه میگی و دویسه دست مزنه برشونه نمیتونه تغییر کنی و دویسه دویش؟ دویش را کن اکا دویش رو کارگری بیو ما برو دوی تو چهر چهره را نگاه. کن من با شیری کردی شیر زوتش شیر دا صغير پری بخره کوری بیدین شا ما ستاره چهره ها؟ ستاتو کوبی چی چاچه کسی و چاره ما چی؟ چرا مال آوای آوا ما ستاره ما ستاره این آوای این تیاره و این چاره میخوام او خر ما ستاره دوباره دوران تی چهره ستاره بیو چه چاره؟ نه ببر سابی ترم نه مجره دخلت وای دست من نمیخوره دوستش کنی؟ یا دست منی رو؟ دست منی رو؟ سگی جدی بیا بیا نره من نه نه صاحب بوسش کن ستا براش میرسه هیچ بازده بیا ستاره تی شابی غزل غزل بیو دخل بیو ستا زالش میره غزلی زالش میره هیچ نازش کنی ناز ما غزله ستی آی ایتی مساج داری؟ بزنید یارش برده ما غزله غزل بلا بغلش کن بغلش کن بغلش کن سوتی آگ زنش میره بغلش کن نیخرد بقى قشنگ دست قشنگه. مای تداویش بر تداویش بر دست نزنه تا مامالیش بیار aşağı kul birin. اینو رفتنی Ha? Azal kul birin. Azal kul birin. بده بازی کنی که من خیلی مطمئنه راسته ها Yavaş ve dursun. یه خبر بیا بابا کاری برون کنی
علاقه فلفل ناراض کنیم Ya kadar da درست کن. چه Sıkma. چه Bero, ya valla sadı. منم Akıt mısın orada? Stadı, stadı. Ya Bero. Kadar bir şey. Kadar bir şey diyoruz. Ya Bero. Ya Bero açız بعد. راح ابرا نار بشنو؟ شي نار خلي. شي نار خلي. جاتني خلي. خو يبغى Aa, ne dakika bir. شي نار خلي. سيد بشته. Ben diyor ben. Çaşk, çaşk. Çaşk. Eşar Naşke, gitsin. naşo, işke, makini. Sesi. Hayır, ne do? Fırfırına, Ha, fırfırına. iyi. Maşka. Gatsa, gat. O seçer çıkının. Bilme. Dur. نه خیلی خرد Nako, ben işkeye rayın şedi. گلا راستی کنیم Şası pütürene de Sibel canım abi şimdi Tabii. serdi. Aa, Ra? o da. Ya gidiş şu. Vada ona buan, majnun. Vada ona buan. Buan. Ben sizi yatırmak istiyorum. یا حتی ben Safka taşımak var. Şurada bakmışlar. Şunları bakıyorum. Kadar pefrone hey. Bro, doe nog een. Kamerun istiyorum ne? Nereden et? İzlenet Ver. Hemen vur. Ama ben de ne koyayım? Babam ben de git. Düş gul piyaderi. Kula. Piyagotin meydo mayo dino. Da bu da kızım. من آمد Ne? Ben de piyagotin. Do bismillahirrahmanirrahim. Kaza ya, sen yiyor. Biraz daha devam edelim. Liggen we. Tuduri? Ya etsin. Is dat een restaurant? İsta yine bir. Nasıl takıyor? Ayağını nasıl asıl? الفرفرة اینه Bu bazı tapıyor da mı şunu? Kadar böyle taraf. Bitsin. Zuya da silik. Zuko. Şu yemeği kibar kadar. Nasıl? Kafa bırakma bir şey değil. Zuko. Is hij misdoet? Olur. Bad. ای بابا Mali o bu ne? های دو تا بیشتر Is dat Zı. Aha. Bitsin o. Ya pamik. Yok. چه باد قرار میخواد بیشتر درش بید Ne? Asa ye bahçe bizi. کو بیا işkeyi dem tetu. Is dat Jan? Ha biyozi. Ya Aferin. maytut bolus. Hani ye bahçe tol boy. Ho, cha. Babranis. Ja. Ay, tiki. دو دسته Dasta bura. Takol bura bura. Ama منی bu. Liggen we, ja. با روشن کن Brani, koşa brani. Koşa brani. Akeli brani sefte. Weet je, ik ga je eentje mee. Çay ay. En gewoon mee. میخوام
بتا رازش کنستی دارم دیو سیدی سه؟ سیدی نشو اشتباه بس همین یه جا ایده خب من ترسون دارم میشه یادا کشه دا بتا گیر بیا بیچ لیش پوشید گرگری جبره من گرگری من سرما خیلی گرگری جبره دلتایی حرام سه نکن من بی ادبی تو واسه اود تاسه دیگه دلی خواهیش دنیا بدم دفع بولی در باد بولی برو الان ریدی با هم خو بینی بیا غذاتی نبری تامی نبری زود کن زید خواهی نبری؟ یه بچه داخلی رستورانی نتمیز که بیلش کنیم دیره بخوری ستان قدر عرضه به هونه شو بری یاسی خود قضا بتای سیسی داری قضای امتى اوكش بدون امتى اول بیا بیایی سيدي ولا بنفي زورو کنه زورو کنه پوتل برو کنه کنه بیجاره یوزی بیو یا نردش کن داری یه زورو کشکری بی کنه دوسته آوا بیشه پوته دیم آوا سازی بودی سویده باره فعلا في جلسة لطيفة بقولي عظمة اشتاكي باش گفتم که من دستم خالیه یا اون زن جایزه با بیتی کارگر نبری خلاص بس بافتة بودش که ستاره یا تو تواش یه کورو ایسومه
بزن مزنه مزن تیتینا چه میره راسنا غزال صارت يا رين ليش ابري ابري بتبري تيتينا بهم بیا tamam. بيو بتب Tavsu dövüş bia su biyotiz bre. Bre. Meta ne kansa gni? طالع برات برات Azın da hazır. طالع تسوي اه بابا مال ها Sonra میخواد کار کنی رو اصلا بشینم یه استراحت کنم میخوام با نه بلیش کن ها؟ بابا Senin tas. Şu basış. چونه؟ Tabii mi? Güzel olsun. بودش Ya iyi olsun, iyi olsun. Kurtarıyoruz. بودش کن آه نزن نه نزنی Yara Yara Mati Roma Aa. Romaç Şey, Brody selam. Emi, Aa çe خانوادگی Bravo Romaç
سلام خوبی؟ خوبی؟ خبر؟ سلامتی امیر کورونه؟ در خدمت خیلی اضافتی کن زمان بگی بیرو سلام سلام خوبی؟ خوبی سلام بفهم ایشا قرار بیاین هیچ خبری تو نیست اصلا صبح از داشتی تو برنامه کاری رو کنه ما چه نداریم که من گفتم اون من باید صحبت شد قرار بیاین میتونم بوده نوبت رفتو مزید گه فرصت یشو بره ما هم رو از گان تا فیلم نری نام میام نه زاکنم آوه تازی خانم چی نه خوبم با آقا صحبت شد من بعد نگو مزید قوی چی دوست مثلا چه بره ولی دیگه خبری به ایشان نبی کو دوستم سیسه نوردی دوستم من گفتم تا چه نوشته اونه مزید بیا از رو تعویدش بجه بیا سند امضا کن الان ما سیسه من خبری تو نیست در ما چند رو نو میرم زمان تو نو بریم دیم بس تو فکر کنی یا فرصتی رو تو نگاه هیچ خبری تو نیست ما از گان میتونم زاک اما الان با صحبتی کنم خب من نگم با من نمیتونم ازاک الان آقا مریضه بخوام برام ساختمون دومینه بفروش ساختمون دومی دست ربطی تو داشت خیلی فروش من خود نامش نام بده من سندش در نام زمین تجربه افتی هد زمین مال مزید ده من همون هم بفروشم آقا مریضه باید بگمش دویتر خب آقا مریضه تو ربطی از زمین مزید داره الان این وسط هی کلاورداری که نیوه ما مزدور چی بفروشیم نه فیل ناوری خود دلیل نی بود چی به بخوای زمین ملکی چی دنه بفروش اومدی بگی بیا بود سند این شکلات تا برام بفروشم قول نامش یه توی حرفی زنی فقط یه حرف گوش مزید براسته خواهد دونی چی کنه همین چه از گم باش بگی تا خواهم برام زمین بفروشم اوش نگوید نگفتی زمین علچی نیست که تو برای بفروشش این قرام بی قانون نیست که تو بخوای رو پیاز هم میزه که بیا پیل ساختمون رو برشی سیت کار شده ساختمون خود سیت کارشسی مزخ کارش خب خبرت پیش هم بعد ساختمون بفروشم هم ساختمون بفروشم زمین رو برداشت خود نه یاد بچه قضا الان بس روی حرفر نیست زمین فقط زمین خام داشت ما ساختمون داخلش درست شده قضا ولش کن ای خیلی نه رو داخل نه ایران زمین فروشم حالا باش بگو چون آقا مریض خواهم برو فروشم خب آقا مریض برای زمین مزید بفروشه خود در سال بیشتر سه خطو زمین مال خمه کوی مال مزیده خب بیا برای سند امضا کن چون خیلی نیپازی چند وقتی مال نیست کارتو هر بار یه بهونه یوری تو خود مریض بری حالا آقا مریض نیستی چقدر دروغ کنی تو ایما تو درو داری همی دوشو اسپانو خب آقا مریضی خب با برای زمین مزید بفروشی خب پیل ناری باز کنه یا آزمایش داریم پیل جنون با ساختمون رو بفروش الان این حرف هست رو نگو مزید اصلا دبتر سند تنظیم شما بیا برای امضاش کن شب این قضیه رو بکن من هم مریضم سرما خرم هر سیگونی تو رو هی بیام از زیروی برام ایشا فقط خطو کار داری تو چی کنی فقط خطو مریضی من هم هیچ وقت گفتم میخوام برام ساختمون دومینه بفروشم اون رو زنگ زدم قواعد چی بیا سازی داشت کنه تا دونه چه میتونم بفروشمش یا مزید بگی فیلم برام یا ایران فروشمش چون مجبورم بفروشمش آقا نگم تا دیگه مزید من روزی نام آقا گفت مزید قوش سای دیسمی نبرد من بعد نگم چی هم گفت آقا خب کوچه چه خود سنج با واسه تا گفتم فیلم نوشتم هونه مزید تا برای تعبیرش بیرین تو نومی خود نخوست خب برای چه بیاد چه ما چه داشتم از این نوشت که برای باید صحبت کنم چند سفر روزه؟ چوبم نه دقیق تاریخ چه نوشت چه اون رو صبح بیده تا قوی چی کنم چه چون اون ما صبح کور پیل- بیار بره تو پیل باید جور کنم چون انا آقا باید باید سم مامنش بگذاری اون رو پیاز این زیر نزدیک
200 تا پیل میخواد یعنی چیکار چیزی کو بیام برومش حسین دلش بخوام بفروشم آخرش بعد دوباره برام کار مزید اگه من زمین میخوام اگه زمین تحویل دام یا زمین من تحویل دام برم هر روز جربه زمین بعد گم تا پیل منیم نه امضا کنم حالا ده خودونی خبره باش صحبت کن خبره باش صحبت کن من الان خیلی خوبی با تو صحبت کنم مطمئن با اگه حرف گوش مزی برسه یه طور با تو برخورد کنم ما با چی صحبت کنیم الان استمنا قول داری چه بزنید اون مزید تا چه بیاره رسید ولی تاریخش و روز نیسته حداقل سه ماه طول بکش چند ماه میگم الان رو تاسو با پیز زود کنسی آوا دیگه چند ماه طولی چشه نه تقصیر ما نیستش که فیلم نورسی آوا برو برو چرا پشت ها خب الان یه گوش کنم من نیام امضا یه بار گفتم 10 بار دعوتی گم 100 بار دعوتی گم امضا نکنم تا فیلم نمیام امضا نکنم تو مجبور زمین آقا نه تحویلش بدی زمین آقا سن من الان هرچی زمین فروشم اگه چی تو زمین بفروشی خب رو کار شما خب الان نزدیک 300 400 من فقط پیل دستموز پیای رو بگیره چون من اصلا کارشه همون کارگره اون رو 10 بار زنگ زدم اون رو 10 بار زنگ زدم خب تو 10 بار زنگ زدم که بیو پیل تو باش سر زمین مزی تحویلش بره مزی خوشی دونو کارجاره رو بده کلی ما باید صحبتی کنم تا قبول کنه تا قبول کنم شما مزی زیرش پی کارجاره نه خب باشه سای 220 قرار بره تو مزی ما خواهش تا در ازاش پی کارجاره بره قبول داری تو از کوی دونی مزی پی کارجاره نده شما اصلا اون چه پیل نچه یه با کارجاره صحبتی کنی آقا وی آقا پیل تبس میتونم اعتمادش کنم مزی خیلی دروغ میشه میتونم اعتمادش کنم اصلا این طرفی در قبول نوری من بود توری میگم فیلم ببینم به کارتون آرون ده یا سند امضا کن کارنامه هنچه با او کارجره نوشتم هم تا بریم امضاش کنیم امضاش کنیم چی در نام نگم مزید پاش امضا کنیم الان چیزی ما درد سر نو الان ایگو کارجره رو 200 نمیخواد درسته خب 200 آقا مزی داوت تو این خبریش کارجره یا آخه آقا باید دویدو ما اگر 200 ساعتونه در کپی کارجره خون دا اصلا نیاز سند امضا کنیم چیزی با گام امضاش کنیم و ما وقتی که پی کارجره به مزی بگه بره سند امضا که برش بره اصلا میگم اینطوری بود داخل میرم زمین فروشم هپی کارجره دیدمش من پیل مریضی آوانه و سه زمین مزی چی آبو چی داشت تو زمین مزی هم دونا خمه انا خط تاریخ نیابو من علی چیه من همشه بصابه که تو زمین و آقا ندی و ناخود این خطا بزنی و ناخود من طوری بود نه نگفتم با صحبت کنیم بیا یه جواب درست حسابی برام ما حالا خود نیست سرما خرون خبرنا دویدو هر بار شام میریم شاید بهونه ای داریم هر بار چی میای شاید بهونه داریم به دست حالا یه بار خوش مریض یه بار کارجرگاه یه بار رسکا یه بار آقا مریضه پیل ناره خب الان چه تو باش آقا کار پیک ندارم دستش خالیه ایده تقصیر ما نیست چی شا پیل ناره یا هر جایی بدایی سفیانه دست در نکنم آقا حالا خوبی بار برو ادعا قانه کننده برامو نیم بالا بفرما بلا بشی اگه قانه بود تا بیا ورنی بود تا برو میگم بیا پیل بره تا بیا امضا کنم ده بعد گم چه تاج داشتی نظر بیا چی داری؟ آقا بیا تا دینه بیا نیم بالا بشی تا من بخیم بگو چه سلام بشینیم برم رو قشنگ بشینیم خیلی تو
ستاره تو کتاچه لیخری یا تو لیخری داسته چنه برای تو گرم سر بشه با شما گرم همون باید والا اون بود بدش کن بدش کن نه یکی خفش کی بدش کن خانم چی دیزنه بشین خب کسی که نی من شرایط بیاد دشت که واقعا من میفرم هر رو هی بیام برام این طرف مزی فشار میاره این طرف یا میره ایشا بهونه یوری اما چه کلو دو روز اهل از گام یا بره قانونی پیگیری بود یا ایتو چی گام انجام بده تو گوش من نجوتی هر با هدیه قانونی خواهد انجام برام خواهد زره شاب اصلا خواهد دونه ایران شاب کل بی در و تو چی مزی مدره دور چی بی شکاتوره چی بی شا ایران بیسن تو نوده ولی محلی الان شا صاحب همه چیه میشه دست بازم قانون نیست ما مزید ما اول دومن ساختمون و همسه و هم ای خرابه ایره زندگی کنم وسوم ما قصر بیرون اگر قولی که نیچه پیله برین و مشکلی نه یا امضای کنی دو بشینید مزی که باشه مثل چی نیست ستاره بده قول داری؟ نه خوشی شما برام سچه باشه ولی سچه روز نیست این هم ورد کن یا هیچ الان امضای مکنی خدا عزیزش مکن پاشو بوسش یا ما چی اینه چشی مسئولیته کار خشیست حالا برا باش صحبت کن بگه با این شرایط ای تو رانگو قوی چی؟ مقاله نه که مزی ستاره بری قشنگ بشین این شرایطی تیمی قولش کنی تو خود مزی نشنوسی نه حالا باش صحبت کن شاه قوی بلیش کن مزی خروزی رازی و بیگه چه برم تو ایش آخه تو ده پیجی نوبین ده زنی نزدین خبریتون ندید تو قرار بید چه بیاری بیای ما ده نومه ده اما نام گفتم چه اقولی که تا بیارمش ده چند رمضان تو نو بیرون مزی که فرصت شو بره بل فشرشون نکنه انگاه هیچ خبریتون نبید دوباره ولی سام اومد الان من یه شرف جدید دوباره نه بیا روشن بشین گامبو ده بشین حالی بشین حالی در مکن یا تیتیل و حالا تو برو باش بگو بگو با شرایطی طوریه قولی کنی یا نه الان این همه را ابران تیم مزید دوباره هر جردان بیام بیرون تا خانم چی دیگه اصلا باید میزنی چه همه مزید نوشتش ولی خنده راش دست موگه ول باش صحبت کنم نه قولی کنن یا نه یا چه خواستم جواب من ندین این امیر بریزه من اول چه را دست سر اون چه دست واسه نکن گم برات چه وردا بخوام اومد گوین 200 سه چه شام مزید بیام مو تا چه بم ودا آ بیاشی رو فرق داره واقعا حالا ای بای همه و بیرون کاری شان از دادنی بوش هم بیرون حتی وچیلی بس چه برای بیه تاکسی ما ماذا هو موبي ستاره الان حرف آخرتون بزنین تمام برون چه به مزید بگم نگید بگه یا زمینه یا فروشم ساختمونه یا پیل بیابم پی کارگره هم بابیش همه دیتا همه دوباره دیستم پیله چه بره پی کارگرم بابره دوباره آه من بوی طوری خب همه که پی کارگره بیام برو یعنی دیستم نبره پی کارگرم بره تو سنه زنی اونو واقعا آه ایدن میش واسه مردنه چی مباور کنم برای بگه اصلا من قولی کنه بازم بکی چرنه حالا مزید کوچه بس تو هم میتونه باور کنم خواهم بازو کنی بیره همه باز صحبتی کنم تو اصلا احترام دیدی چی هیچ دوباره حرف نمیزنی ما وقتی ایگون با هم میشه راه قولی کنی تا بیام امضا کنم قولی همی کنی نفیدش من باز صحبتی کنم تی ریونار بطره ریونار کار کنم یعنی چیزی که رفتار بی احترامیه نیخه اصلا زوابری
بیت رامی نیست شما این زمین من همسایه این داد تلعب کنه هستی زمین خود قوچه معامله نه زمین سنه باتی سری همین چه هست گفتم اگر قولی کنی برا با مزی صحبت کن اگر قول هنی که هم میان زمین نتروشون بود مخ کار نارون چه خود کنم ولی مطمئن بو اگر مزی قول نچی یه طور باید برخورد طور نیست ده اوس تقصیر من نیست ده خطی خیلی چی درد سر درست کرد باش هر چی بود ایشان هر رایه با همه روی تو بینی خیلی کار درست کن یا کی چاره چاره نه جان جان چاره جان مکیشون و بسه تمام نیست تو اون کنی چه چاره خواهم يا بس انا بتنوسي جابر يارا غزال انا اوكي يا سوتي غزال بيا لا هنا بخير خذ بلادك دافم بيا دافم بيا دافم بيا موچم دافم موچم بيا دافم بيا دافم دافم تيارا بيا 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 انا عارف تيارا استاذ يوم دای اون نرسی غزل نرسی یه پوشه بچی نه نمیتی نه دیگه عزیزم باید دو پو بچی تا اون که این نکوته گنزای همین غزال كويس خبتنا یه چی حق جاد اونی امی غزال بره نبتين خیلی خوش میزه قشنگی قربون خراب برای اناره ما اخي بيه دو تيام ري باش غزال این خي
وای تو قشنگه عجب فیلم سیته حالا تو پانه بهم بیو آسه تو یا قشنگه یو ها سوره بکن ها جا تیزرم این ست خینیا برو یه نخی؟ همین نخی؟ خب بچینش هایا زود ماشاءالله خیش؟ نجیری بسو هر کجا خوشو خواب بیا سیسا برای قشنگ دوباره بخواه بلند کن یا تو کش کشه دیگه خود یو خبره من تا خود دوباره اما نخیر خب کشه میشه به انا بذار جفوه نخیر اسم بنیته اسمه خوشی خورشید آره خورشید بیا خورشید